سرایوسط تفتیشات حوزه فدرالی قفقاز شمالی روسیه خبر داد که تفتیش پیشکی پرونده جنایتی شهروند تاجیکستان اقبالجان شمشدینوف دانشجوی دانشگاه فدرالی قفقاز شمالی در شهر استاوروپول را با اتهام تروریستی به انجام رسانیده به دادگاه فرستاده است. به او برای سفید کردن تروریسم جریمه و یا از 5 تا 7 سال حکم زندان و برای جلب دیگران به فعالیت تروریستی از 8 تا 15 سال زندان تهدید میکند. بنا به فرضیه تفتیشات، اقبالجان شمشدینوف از 16 اپریل سال 2019 تا 29 ژانویه سال 2020 هنگام به خاطر تحصیل در دانشگاه فدرالی قفقاز شمالی در شهر استاوروپول قرار داشتنش نسبت به تروریست هایی که در صف 2 سازمان بین المللی تروریستی می جنگیدند همراهی نشان داده در شبکه‌های اجتماعی در محضر عام ویدیوهایی را میگذاشت که تروریسم را سفید و تبلیغ میکردند. بغیر از این شمشدینوف با روی پیشنهاد و متقاعد ساختن از جمله با استفاده از اینترنت شناسای خود را برای پیوستن به صف سازمان‌های تروریستی دعوت میکرد. گفته میشود در اطلاعیه مقامات تفتیشات حوزه فدرالی قفقاز شمالی روسیه این بار اول نیست که شهروندان تاجیکستان در روسیه با اتهامات مربوط به تروریسم دستگیر میشوند. 2 سال پیش گزارش شده بود که تنها توسط همکاری مقامات تاجیکستان و روسیه بیش از 100 شهروند تاجیکستان در روسیه با گمان هواداری یا پیروی به سازمان‌های تروریستی بازداشت شدند. مقامات تاجیکستان میگویند در سالهای اخیر بیش از 2000 نفر از زادگان این کشور به دام فریب گروه‌های تروریستی افتاده به کشورهای جنگ زده خاور میانه رفتند. دادستانی کل تاجیکستان یوسف رحمان گفته بود 80% این جنگجویان تاجیک محض هنگام در مهاجرت کاری در روسیه قرار داشتنشان به عقیده‌های افراطی و تروریستی گراییدند. حامیان حقوق میگویند مهاجران کاری در روسیه به سبب در یک شرایط پر از محرومیت و تحت تعقیب همیشه مقامات انتظامی روسیه قرار داشتنشان به یک تومه آسان برای مبلغان سازمان‌های جهادی تبدیل می‌یابند.